کی هستی؟ نخواد تو باشی. خدا شما را خوش پیر گرداند. نه، این حقیقت نیست. من تو رو دوست ندارم. تو رو از وقت اول دیدنم دوست می‌دارم زهرا. از اون دمی که مفتونی اون چشمان کبوتی تو شده بودم، از اون دمی که زهرا چرا اینقدر برای من خاطر میشوی؟
التماس نرم. تو رو دوست می‌دارم. تو چی گفتی؟ تو رو دوست می‌دارم گفتم. تو رو بسیار دوست می‌دارم. اگر خواهی من به همه میگویم. فقط خواهش میکنم نرم. تو رو بسیار دوست می‌دارم. کی هستی تو؟ تو در نزد قبر زهرا چیکار میکنی؟ ای وای، این زینب است. از تو پرسیده ایستادم. کی هستی تو؟ این دختر اینجا چیکار میکند؟ اگر چهره‌ام را ببیند از کی بودنم شبهه میکند. توکل نمیکنم. باز میآیم جانم. ایستا. از این دختر نجات نیافتم. ایستا. با تو گفتم ایستا. تو کی هستی؟ در سر قبر زهرا چیکار میکنی؟ ای بلا زند، او دردی سرم شده است. پشه خیره. کجا شد او؟ ایستا گفتم با تو. با فکرم خلاص شدم. زاغسیو؟ او زاغسیا را از کجا میشناسد؟ چه ها گفته ایستادم؟ هر نفری که نقاب پوشد زاغسیو میشود. خوب، ولی کی هست این آدم؟ تو کی هستی؟ چرا در بالای قبر زهرا بودی؟ چرا مثل کلاس نقاب زاغسیو پوشیده ای؟ از پسی چی هستی؟ ایستا، با سوالهایم جواب بده.
جین زند. کی باشد این آدم؟ اون آدمی پست رو میکشم. او چه خیلی جرأت کرد. از تو دیده من خودم بسیارتر میخواهم او را کشم، ولی گروه را زنده میخواهد. باز یکان خطای نکنی. گفته های گروه را چی کار کنم؟ برای من تو مهم هستی. این خیل باشد گفتم را بکن. قهرمان را به من واگذار. اگر خواهی قهرمان باش، اگر خواهی کیلس، دوست داشتم را ضرر رسانیدی، تو را میکشم. آن دختری دردی سر در همه جا روبرویم میبراید، در همه جا. انگشتری نیست. کجا شده باشده؟ دیوانه میشوم. انگشتری نیست. در قبرستان افتاندم چی؟ از پشتیان بشرم. زهرا، زیا، اکنون باید به این خاتمه دهیم. مانع تو نشدم، ولی خودت رو به خطر میاندازی. گذشته‌ات رو فراموش کن. در پیشت آینده نوی هست. از آنجا دور شو و برای خودت زندگی نو بساز. برای من آینده نیست. زندگی نو نیست. تنها خاطره های گذشته مانده است و خلاص. و انتقام. پروای من رو نکنید. کجا باشد؟ همه خانه را تگورو کردم ولی انگشترین را پیدا نکردم. چیکار کنم دیگر؟ همش از پشت آن بشرم. همش. همکار صبحانه خوردی؟ از کجا؟ نه نخوردم. با خانه ما بیا. آخر هر سحر همان جایم. شرمنده میشم همکار. میدونی که پدر من یک رو است. خانه را از دستت میگیرد. کنی تیز بیا، منتظر میشویم.
ای بدبخت ما تو را نگفتیم که این محله هوی بخه در جک ها دیگه تو نخه ما که گفت زدم مرا نگاه که حیوان فهمیدی پدر نله بر رئیست بگو که من موکم وای مکنه. چی گفته ایستاده شما؟ به طرفی که واهمه دارید؟ جورا من دم خدا کردم. اکا جان نغزین سوزین تینجین بردم اکا این فرزندو خونه همه طرفه تینجه اکا سی میفوره اکا دولی میگیری چی میگیری گرفتن گیر اکا جان اینجا محله خطه. چی گپ است اینجا ها؟ شوکت چی شد شوکتی ترسانچک؟ کمی پیش واهمه داشتی کو؟ اکا استغفرالله یک بار همین روی نورانی مرا نگاه کن نخواد من واهمه کنم اکا جان. خاموش باش با پایت یک تیر میپرانم تو که عقلت بسرت آید. اکا به خدا التماس اکا جانی خیلی نکو در نامت مرم اکا به خدا تو فیلم اکا دین خریدم که 250 مجدادگی نیست اکا در نامت مرم اینا پراندی ها پوچه من چلاق شد همین چی فایده میگیری اکا التماس اگر یکون زمینه پمینه داشته باشی بیا برا موقع چابک پابک کنم این فایده میشه و تو کمیسر مراد ای شوکت یک بار سرت را در بلا نگذار سرت را یک بار در بلا نگذار. اکای مراد چی وای ما داری؟ بچه هم کاری همین مرده که من خودم حل میکنم چی دخالت میکنی؟ خاموش باش حل میکرده است. تو در این حیات چی رو حل کرده ای؟ اکای مراد مرا گوش کنید همین گپایی که شما گفتیستین در این محله عیبه به خدا اکا گوش کن شوکت با سرت بلا نخر اگر با سرت بلا هم آمد به من زنگ نزن. به همین من رقمای تر ندارم حیوان به من زنگ نزن. رنگی کلتکیلس گبزه توبه. شوکت کارهای بیمعنی نکن با چنین کارت سر در بلا میماند. اگر به بلا هم گرفتار شدی مرا زنگ نزن فهمیدی؟ آنها کمیسر گپای برادری مرا گفتی؟ توبه استغفرالله. اینها رو در کدام طرف گذارم؟ این کاردها رو این خیل گذارید راست برابر. فهمیدم عزیز. یک دقیقه این مربای چی است؟ مربای آلوچگی است خانم. لطفاً از این پس با دقت‌تر باشید در نزد خانم زینب مربای آلوچه نگذارید الرژی دارد بعداً چشمانش ورم میکند. فهمیدم خانم. فراموش نکنید همه آن عطرهایی که در نزد آینه هستن گیرید باز بوی کشیده درد سر نشود. میلش خانم میگیرم. های چه خیلی دختری عجیب بوده است. آدم عطر بوی کشیده از هوش میرفته است برعکس به هوش میآید. بله به هوش میآید. باز دیگر چیزها هم هست. باز چی هست؟ زینب شنلی از مربای آلوچگی الرژی دارد. اگر بوی عطر به مشامش رسد از هوش میرود. او بازی رو نمیتواند. از شکلات نفرت دارد. از بلندی میترسد. فیلم های عاشقی رو دوست میدارد. زینب ما از هم دیگر اینقدر فرق داشتیم. چرا مربای آلوچگی رو دوست نمیداری؟ اهل خانواده زینب رو خوب میشناسند. باید با دقت باشم. زمانی منم فیلم های عاشقی رو دوست می داشتم. ایستد! در این میز چیزی نمی رسد. شیری مرغ؟ حالا هم نفهمیدید؟ سلطانم در کجاست؟ مادرم خودش رو کمی ناراحت حس میکند. چی؟ دیرتر صبحانه میکند. با سلطانم چی شد؟ چیزی مهمی نیست نوش جانتون بود. دینا شب
یک بار خیسر رفتی ما را حیران کردی. یگان مشکلی باشد گپ زن. معلوم می شود که بسیار یک مسئله شخصی بود. یک بار علامت کرده بپرسیش خیسر رفتی. آیا این دختر همسر آینده است؟ با او دردی دل کن. ببین بسیار غمگین است. همسر آینده؟ خدا نشان ندهد. معلوم است که بسیار غمگین شده است. تمام شب از تو پرسید آخه؟ البته که پرسیده است. دیشب در قبرستان از پسم دوید بشر. وای جناب عزمی، دیشب تعجیلا یک کارم برآمد، باید زود میرفتم. یک بار خسته رفتم، بخشش میپرسم. تمام پسرم تمام. علمهای دلت که بیدار شد میتوانی به همسر آیندهت آنها را حل و فصل کنی. من هم بسیار فهمیدن میخوام. نازیه جان همون مربوی اولوچگی رو به من نمیدهی؟ بده ملیس زینب اگر از مربای اولچگی الرژی نداشت؟ بسیار مربای بولذت بود است. خیلی وقت شده بود که این خیلی مربای بولذت نخورده بودم. زینب چیکار کرده ایستادی تو؟ نباید این رو خوری، کنی از دهانت برار. تو الرژی داری، کنی آن رو برار. فراموش کردم. زینب تو دستی ملیس در پوشش تب کن. کمیشر برو چی ایستاده ای؟ و همسرت یاری رسان. ای آخر هیچ چیز نمیشود جناب عزمی. چی کار کنم جناب عزمی؟ سلفا زده ایستاده است. سلفا آش شود. کنی آب بینوش، بگیر نوش. ملیس وقتی که زینب الرژی شود با او چی میشود؟ چی میشود آخر؟ چشم رویش ورم میکند. من مخصوص دوره دارم. دورو یا خدایا چه خیل شد که تو فراموش کردی. آن اسپرین نیست مگر؟ این بسیار دوروی خوب است ملیس، در حال الرژی رو برطرف میکند. شد ورم نکردی همی خیلی؟ نه خوبم. این انگشترینی زهرا است. زیا نوشته شده است. خانم زینبی رو از کجا پیدا کردی؟ وای من همین رو به شما نقل کردن میخواستم. در قبرستان یافتم. چی؟ در قبرستان؟ دزدی افلاس انگشترین را دزدیده است. بله من دیشب به مزار زهرا زیارت رفته بودم. در سر قبر یک آدم رو دیدم. یک آدم رو؟ بله. بله انا همان است. کلتا کلاس است تو. آن کلتا کلاسی بدبخت بسیار فریبگر بود. پدر جان بسیار ترسیدم. نترسانم نترس. پدرت اینجا هست. پدرت را محافظت میکند. آن کلتا کلاسی بیناموس میدانی از من بسیار سخت میترسد. از تو چرا میترسیدم؟ دیوانه. به این هم با کلاس یکی صبحینو تمام داشتیم. اژدهای سرخ رو او به سرمان بلا کرد. اگر باید به او نشون میدیم پدر. انا همینجا هستم کمال. چیکار میکنی؟ بکردیه. خاموش باش خاموش. در اصل آن اژدهای سرخ را به سرمان تو آوردی. تو مصیبت کردی. آخر پدر من چیکار کردم؟ جناب عزمی با او سر و کار نگیرید. ارزنده نیست. بخشش ما با هم شناس هستیم؟ همدیگر رو نمیشناسیم. من تو رو بار یکم است که میبینم. تو چی خیل مرا نمیشناسی؟ مجبور نیستم که تو رو شناسم. من با تو صحبت نکرده بودم مادر. خوب پدر. بس است آخیر. ما میخوایم که یک چیزی مهم رو فهمیم. کلتکل زنده است یا مرده؟ خانم زینب شما روی آدم رو دیدید یا نه؟ این به شرم رویم رو دیده است و پنهان میکند چی؟ خانم زینب کمیسر زبید سوال داد. چهره آن آدم را دیدید یا ندیدید؟ کمیسری بی شرم. اگر چهرش رو میدیدم به تو میگفتم. اگر متاسفانه ندیدم. یعنی قبرستان بسیار تاریک بود.
ман аз паси ӯ рафтам, вале ӯ гурехт. баъдан ниқобро ба сараш кашид. ба фикрам вақте ки медавид ба навдаҳо расида ин ангуштаринро афтонидааст. بس است این همان کرتکرس است که ارواحش به قبرستان آمده است. مزار زهرا را ارواحش پاسبانی میکند. ای دیوانه خودت به دست بگیر. آخر کرتکرس گفته ایستادم، نمیفهمی تو؟ این مردک از کجا میدونی که کرتکرس است؟ میدونی جناب زبید، یعنی 2 سال پس انگشترین زهرا پیدا میشود. غیر از کلاس دیگر هیچ کس شده نمیتواند. خانم میلیس میفهمم، اما این دلیل کافی نیست. شاید انگشترین رو نفر دیگری گرفته باشد. دیگر کس در آرامگاه زهرا چیکار میکند؟ باید در حال انگشترینم را بگیرم. یا الله کمکم کن. خدایا من باید با سنم صحبت کنم. یاریم کن خدای مهربان. پسرم در خونه شما زنگوله نیست؟ چرا تک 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 در رو میکوبی؟ مادر جان روزتون بخیر. مادر جان؟ آها خدا شفای دهد. با فکرم تو در خوردی از بالای بام افتادی. چه خیل مادر؟ خاله جان باید با سنم صحبت کنم. چی صحبت کردن میخوای با سنم؟ مخفی است. مخفی؟ پش پش چه خیل مخفی؟ به این هم دخترم از پشت تو بیمار شده است. چی؟ سنمی من بیمار شده است؟ حاضر از هوش میروم. پسرم باز با تو میگویم نمیفهمی تو. بله بیمار شده است. از پشت تو شده برختی خواب افتیده است. خاله جان من باید در حال سنم رو بینم. نمیشود. لطفاً سنم با من احتیاج دارد. وجودش ناراحت شده است. یک طرف است. وجودش ناراحت بوده است. من تولد کردم نمیدونم. تو از کجا میدونی؟ اجازت نمیدهم. اوه هجری اوه. از پشت تو شده برختی خواب افتیدم. احوالم رو ببین. سنم جانم چی شده از با تو؟ باز میپرسده؟ رو از اینجا تو رو دیدن نمیخواهم. خدای این رو ببین. تو حجره خوابی دخترم اومده است. پسرم تو گپ رو نمیفهمی مگر؟ دخترم از تو هیچ خوشش نمیآید. کنی رفتیم پسرم رفتیم با بیرون. خاله جان یک لحظه اجازه دهید باید با سنم صحبت کنم. سنم مایده چم چرا با خودت جبر میکنی؟ آخر من تو رو دوست میدارم. تو رو با تو باور نمیکنم اجری. تو با نزد آن گهواره بخشد رو فهمیدی؟ ای رنگی دیوانه ها گپ نزن. من تو رو دوست میدارم. کدام گهواره بخش؟ با تو باور نمیکنم. برای باور کردن چیکار کنم من؟ از راستی تو میخوای که با تو باور کنم اجری؟ میخواهم البته. شد تمام. کنی من کمی فکر کنم که تو چی باید کنی؟ تمام فکر کن. کنی بینم چیکار کرده میتوانی؟ فکر دارد. یافتم. تو حاضر با مناره مسجد میبروی؟ برآمدی ها؟ در حقیقت از آنجا طور صدا میدهی که همه محله داند که مرا دوست میداری. ای در نزد همه شرمنده میشویم. تمام داد میزنم. ولی شرطی دارم هجری. گوهر بخشد هم باید شنود که مرا دوست میداری. چی شد هجری؟ چرا خاموش شدی؟ تو مرا دوست نمیداری. رو از اینجا. رفتیم پسرم. وقتت با آخر رسید. رفتیم کنی رفتیم. بیو رفتیم. مایلش سنم. با منوره برآمده با همه اعلام میکنم که تو رو دوست میدارم. در حقیقت؟ در حقیقت. تو نشنوم باور نمیکنم. بیا بشنو. رفتیم. خیز رفتیم.
نه سانم بیمار هستی نه آخر سانم نرو بیمار هستی آخر سانم ببین آخر مرا گوش نمیکند سانم نرو بیمار هستی دخترم. چی میگوی همکار؟ در آنجا نخواستم که دیگرها به وهم آیند، اما این آدم کرت کلس است. شاید یگان نفر دیگر باشد. چخیلی که گفتی در دستمان دلیل کافی نیست. آخر بجز کرت کلس کی میتواند باشد؟ کرت کلس اکه اونالی جونا مر کرد، یک نفر پلیس کشت. حتما انتقام او را میگیریم. من هیچ کس را نکشتم. سلاح جنایتی را پیدا نکردیم. اگر کیلس زنده باشد هم برای او را محبس کردن دلیلی نداریم. چه ها گفته ایستاده؟ چه خیلی دلیل؟ فراموش کردی کمیسر لوین با چشمان خودش دیده است. تحصیل میشم به شرف. اونر بیعقلی نکن، رها کن روان، من گناه ندارم. اونر من نپراندم لئین. اگر وی کرت کلس باشد برای انگشترین برمیگردد. درست میگویی. با دختر چیزی نشده باید انگشترین را از او گیریم. کلس شاید با او ضرر رساند. ما اولی نمردم. تو با ماشین رو من میآیم. گپ نیست. کاری دختر زود باشه، دیر شد. کافه رو رفته شدن لازم. بله امروز این خیلی شد. بله این هفته کمی کار زیاد است. با فکر من در حال باید رویم. از اون کلچه خنده کرده بودی باز کنیم امروز. بسیار با لذت اومده بود. بله بسیار با لذت می شود. بله بسیار با لذت. خانم زینب یک ثانیه میتونیم صحبت کنیم؟ خیر این خیلی باشد ما میرویم دخترها. رفتیم. در کافه و میخونیم زینب جان. بله میتونیم صحبت کنیم. زینب یک ثانیه تمام شد. چی؟ برای کار. یک دقیقه. باید از تو آن انگشترین را گیرم. کدام انگشترین رو؟ انگشترین نامزدی زهرا شنلی را باید از دست تو گیرم. چرا میگرفته ای؟ چون که این دلیل یگانه است. دلیلی چی؟ اگر کلس زنده باشد برای دستگیر کردنش به این احتیاج دارم. مرا ببخش، این آخرین خاطره دخترم که من است. به هیچ کس نمیدهم. خواهش نکردم. در حال آن انگشترین را به من بده. ندیهم چیکار میکنی؟ کنه بده این را. نمیدیم آخر. زینب انگشترین را بده. بگیر. رهایم کن آخر. سرده زینب انگشترین را بده گفته ایستادم. زینب بده گفتم. کمیسر مراد زینب آوازی کردن نمیتواند، نجات بده او رو. آوازی رو نمیتواند؟ بیا کمکت کنم. بیا. چی؟ آوازی کردن نمیتواند؟ ای دختر چیکار میکنی؟ بیا برارم تو رو. ملیس زینب آوازی کردن نمیتواند. چی گپ است؟ دخترم نجات ده او را، یاریش کن غرق نشود.
زینب خدایا بیا اینجا زینب دستت رو با من زینب جان دستت رو ده زینب دستت رو با من ده دستت رو با من ده ای ماهی سرش بیمکش برونت از شما چی کار کردید یاری تجلی رو جغزنه یاری تجلی ملیس ای واه نفس نمیگیره چیکار میکنیم هیچ چیز نشده است آرام شوید هیچ چیز نشده است آخر چی خیلی هیچ چیز نشده است چی خیلی افتیدی آخر اینجا پایم لغ شد و افتیدیم برود زود بابای هوای سونی بیته کی میموند بوسه کن بوسه بوسه دی هم نفسی سونی بیده کمی سرمورد شما این کارها رو خوب آموختید آخر نجات بدهید زینب رو نه من نمیتوانم نمیکنم چی خیلی نمیکنی آخر اگر تو نکنی من نکنم یا خدایا زینب میمیرد به شرم از هوش رفته است انگشترین را گیرم این بدبخت کجا شید؟ چی گپ اینجا؟ تو چیکار کرده ایستاده ای؟ حالا ببینی تو رو به سود میدهم چیکار کرده ایستاده ای؟ تو پلیس رو زدی میفهمی؟ غریب غرق میشدم بس که هات بیا بریمی زینب جان تو خوب هستی؟ دختر از هوش رفته بود پدرت مجبور کرد که نفسی سونی دیم چیکار میکردم؟ مراد بس که سر وایرونه که چه خیلی نفسی سونی دیونه حیوان متر 10 بار گفته که دختر را گرفتنی مدام معقوله نمیفهمی چیکار کردم زبایک؟ متر نپرسیده بودم که دختر معقول تو کنی ولی من هم به تو نگفته بودم که خوشم نمی آید خچی بعد دوی میبینید که قفم دختر میگردی من هم گویا او رو بسیار میخواستم برای انگشترین رفتم ندانسته گپ نزن انگشترین در گجوی بعد گرفته نتوانستم چیکار کنم تو رفته گیر کنی بینم بس که نور نمی گپاتا برای شیم کسون تعلیش کن بیا ما باید قاتل کمیسر اون رو پیدا کنیم پیش درا خدا لعنت کند رفتیم комиссари беруй ин ангуштарин ро ба ту дода келасро ба ту медиҳам магар хола ҷон аз ин маймун халос шудем акнун рафта як куртаи арӯсӣ бибинем мебинем духтарам мебинем охир шумо хуб ҳастед чӣ хел куртаи арӯсӣ аст барои худо модар шумо чиҳо мегӯем маро сӯхти сӯзонди хокистарам кардӣ осия зуд бош рафтем ба хайр аст гона чӣ шуд писарат ҳиҷрӣ ба болои манораи масҷид баромадааст охи дар болои манора чӣ кор мекунад қувваи барқ хомӯш шудааст аюҷа аз он мета чӣ не осия писарат аз болои манора ба тамоми маҳалла санамро дӯст медорам мегӯяд ту чӣ мегӯй ту чӣ гуфтанатро худат медонӣ аз зебу санами туркия шунидам вой чӣ бало ба сармон омад хола агар ин рост бошад ман бояд ҳиҷриро паронам духтарам чӣ хел мепаронӣ оист оли равем кора фаҳмем рафтем худоё чӣ гап шуда бошад бисмиллаҳи раҳмони раҳим худои меҳрубон ба ман кӯмак бикун як ду се чор як ду се як ду як ҷамоати азиз садо баромад диққат диққат мардуми азизи маҳаллаам ман ба ин ҷо ба хотири як чизи муҳимро эълон кардан баромадам шуморо барои эълон кардан дар ҳавлии масҷид мунтазир ҳастам диққат диққат ҷамоати азиз шуморо барои эълон кардан дар саҳнаи масҷид мунтазир ҳастам ё худоё ин ҳоли маро бубин ҷамоати азиз биёед бифармоед ҷамоати азиз омада истодаам ҷамоати азиз камтар зудтар ҳаракат кунед бачам
در اون بالای مناره چی میکنی؟ حاضی وقتی از اون نیستی کو فرو مردمی محله جمع شوید. هجری مرد باشی که خودتا پرتو مرد حقیقی هم خیلی میشه پرتو دردی عشق رو دیدی جوره دیدی چه خیلی کارها نمیکنه برای عشق جماعتی عزیز مرحمت جماعت عزیز بیایید. او چی کار میکند؟ چرا اونجا برآمده است؟ محترم جماعت صفا رو روز کنید بینتون خالی نماند شیطان در بینتون میدروید. ایست هجری ایست. اول همون گوهره بخشت هم آید بعدن اعلان میکنی که مرا دوست میداری. بچم نگو صاف با او دختر دوست داشتن تا نگو. میمونی جادوگر تو جادو کردی که هجری با بالای منوره برایت ها؟ گوش کن دیوانه کمتر پس خواهی دید که چی خیلی جادو کردم. بارو بندت رو جمع کرده کمی پس از اینجا میروی منتظر شو. هجری بگو. ماشاءالله در نماز همین قدر آدم نمیآید. بسم الله. جماعتی عزیز برادران و خواهران جماعتی مسلمین امر معروف امروزه سنم شرمندم کردی. من چی ها گفته ایستادم؟ کنی هجری کنی بگوی. تمام ایده چه میگویم. اگر بگویی تو رو از مناره میپرتایم. چی گپ است اینجا؟ اکا هجری عشقی که با سنم دارد اعلان میکند. هجری چی خیلی تو آدمی رمانتیک هستی. من هم با مناره برآمده عشقی که با سیرم جانم دارم اعلان میکنم. آمون خطیب خودت میدونی که همون دختر پسله داره سر تکار فرما چی گفت استی؟ میپرانمونی بدبخت یک کاری میکنی اکی کنون؟ باشد به این هم او در دل من پرانده است. بگوی آخر هجری منتظر چی هستی؟ بهوده حوث نخور میمون. هجری تو رو نه نامی مرا اعلان میکند و مرا دوست میدارد. برادران همدین من دلهای ما را با یکدیگر تنها و تنها خداوند گرم میکند. عشق خودش یک حسیات بزرگ است. خدا از این عشق بزرگ به من هم نصیب گردانید. این دل مرا با یک بنده‌اش مایل گردانید. جماعتی عزیز من میخواهم که به شما یک چیزی مهم را برسانم. انیخترش یک نافهمی را اصلاح کردن میخواهم. من سیرم دیوانه را دوست میدارم و میخواهم که تمام دنیا این را داند. وای مگر این زیبا صنم ترکیه را دوست نمیداشت؟ چه؟ سیرم دیوانه را دوست میداری؟ یعنی چی خیل؟ مادر جان شد دخترم آرام شد. تو چرا حیران شدی میمونی جادوگر؟ هجری آخر تو رو نه مرا دوست میدارد. با تو گفته بودم کنی پدر و مادرت را گیر و رو از اینجا رو. او حاضر چه گفت؟ اکا با خودم هم حیران شدم. میگه سیرم دیوانه دوست میدارم. آخر هجری تو این را چه خیلی با من کردی؟ اکا خطبه دست بگی هر چی آید بر سری کنعانی بدبخت بگذرد. تیاری توی بینه من هجری اکنون ناموسی من میباشم. چیل شب و روز توی میکنم. مادر جان چی ها میگوید؟ سنم دیدی قدیر از اول دخترمان رو هیچ دوست نمیداشت است. باز دخترمان رو گریان کرد. سنم تو دختر مرا چه گریان کردی؟ اعلان کردم دلم سبک شد. سنم در کجا است؟ سنم مایدچم در کجا هستی؟ هجری با تو هیچ نمیده بد هیچ. اکای جوهر چی گپ شد؟ بسیار حیران هستم هجری. چه خیلی را با اون دختر رو دیدی؟ با خدا اکای رج من مجبور هستم که اون دختر رو دوست دارم. من سنم رو تو چه خیلی گپ میزنی ها هجری؟ چرا این خیلی گپ میزنی ها؟ این گپ ها با تو میزه بد مگر؟ این خودش حق بنده رو خوردن است نمیدونی مگر تو پسرم ها؟ یا خدایا رفته میرک. اکای یا خدایا چی شد آخر؟ البته از مناره عشق رو اعلان کردن جایز نیست. ناراحت شد مردم. بچه‌می وای بچم کو
است ماما چک. تبریک میکنم. ای همه قرار درست برآوردی بچم. تو شیرین نانی، تو یک تایی، تو بچه مایی، رنگ خطی هیدت جانم زدی. آی هجری، مجبور نبودی که دوست داشتنی مرا به همه محله بگوییم و خودم میگفتی کافی بود مرا شرمنده کردی. چی؟ بهترین سلسله فیلم های ترکی، هدایت، عشق و نفرت، زخم دل، و مانند اینها را. این چنین ویدیوهای جالب را با صفتی بلند می توانید از یوتیوب کانال شهناز مدیا تماشا نمایید. با کانال شهناز مدیا ابونه شوید و از ویدیوهای نو با خبر باشید. با فکر تو هم مقصد کار همین نیست؟ کلتکلس در اصل قهرمان است. زهرا باشد دختر نخابدار. فانتزیای بای داشته ای؟ تمام قبول میکنم، این فکر من است و برای این را اثبات کردن تو حال یگان دلیل نداری، اما پیدا میشود. یگانه دلیلی که در دستمون است، هر دو اینها از پس اژدهار بدبخت میگردند. سوال به میان میاد که هر دو این چرا از پس اژدهار میگردند؟ من تنها با یک چیز باوری دارم، میدونی؟ دین شب آدمی در قبرستان بوده، انیق کرتکلس بود. سردارم، مدیر شما رو میپرسد. مرا؟ همکار با چخچخ میکنی. اکه چیله رحیم چی گفته باشه؟ نمیدونم. یک دیپلمات تاجر مهم برای سازشنامه تجارتی مهمی را امضا کردن به استانبول می آید. گروه نمیخواهد که سازشنامه امضا شود. میخواهد که برای کشتن دیپلمات نقشه بکشد. اگر پگاه اون قهرمان رو برایم برآید او را میکشم. با تو صحبت کرده بودیم. گروه او را زنده میخواهد. پروا ندارم. ای باور کن حیران میشوی. چی شد همکار؟ یک دو آدم دولتی می اومده است میگه که امروز شما محافظت میکنین. آخر باید ما کرتکلس رو دستگیر کنین. همین خودش درست پس ما رو میپرسه که کرتکلس رو دستگیر کردید یا نه؟ پرونده به عهده من. تو پروا نکن. خیر باز میبینیم. مراد کمیسر، وظیفه بسیار مخفی تو چی باشد؟ هیچ فکر نمی کنم که اژدهار باشد. به خدا من صنم را دوست می‌دارم گفتم. چه خیل می‌شود این کار؟ اکا من اونجا بودم، با گوشهای خودم شنیدم.
من سیرم این دیوانه رو دوست میدارم گفتی. یا خدایا من نگفتم آخر. من سنم رو دوست میدارم. دامل حجمی این گفتت حقیقت دارد. هیچ باورم نمیآید. آخر اکنون کیلت با زنده بوده است نه خود. بله زینب او را با چشمانش دیده است. آن فریبگری ساختکار در بالای مزار دخترم زهرا بوده است. توبه کردم خدا، در مزارم آدم را راحت نمیگذارند. دیدی آخر کجا رفت؟ ندانم. خوش آمدی یکی کانون. من خوش آمدم ولی این کاری کرده ای تو خوب شد مگر ها؟ چی شد؟ آخر تو سنم رو دوست نمی داشتی؟ من سنم رو دوست می دارم اکی کانون. پس چرا با بالای مناره برآمده فریاد زده گفتی که سیرم رو دوست می دارم؟ اکی کانون خطا شده است. من سنم رو دوست می دارم. چه خیل خطا آخر؟ چه خیل خطا؟ همه این محله درباره این گپ زده ایستاده است. باز مادرت دعوتنامه توی رو تقسیم کرده ایستاده است. اکنون من از این مشکلی چه خیل میبرایم اکی کانون. هجری تو اکنون سیرم رو دوست نمیداری؟ دوست نمیدارم اکی کانون. با این را بر وقتر نگفتی؟ هجری قریب بود که دلم میزد میمردم. چرا تنجس اکی کانون؟ اکی کانون من اکنون دلی سنم رو چه خیل به دست میآورم. هجری آن کار آسان است. به عهده من سپار. من هر دویتان را در یک دل جای میکنم. ای جانی من، شیر بچه من. قول بده، قسم خور. چه خیل قسم هجری؟ چه خیل قول؟ گپی ما خودش قول است. ای خدای خدا، باز قسم میخوردم. خدا از شما راضی باشد اکا جانم. انشالله میشود. ای مرک چیکار کرده ایستاده ای؟ اگر کانون دیوانه فهمد که پولها رو گرفته ایم هر دویمون رو پولیس میکنه. نه میفهمد. نیم ساعت پس پولها را برده در جوش میمونیم. در آخر این 10 میلیون نه اکای شوکت 40 میلیون میکنه. در آخر ها یکی پولها رو از دست دهیم چی؟ تو گپ نمیفهمی ها؟ تا وقتی که ما در کانون دیوانه کار میکنیم از می دختر شما دو میتیه یگان کار کرده باید ما خود ما شیف شویم. بیدار شو. هم بسر ما نگون بالا بیه کلتکیلس آمده ما رو نجات میدیه. راحت باش. تو رو نجات میدیه دو ما رو میکشد. تو زیغ نشو. من در سر قولت آمده فاتحه میخونم. گوش کن. پیش یک کزینو در آمده باید ما تو رد کنیم. فهمیدی؟ برکتی بازی دیگه میشوه. ایسی رو اصول من. نترس. آن انگشترین را چه خیل میگیرم ها؟ دقت در محله زرافشان از مکان قماربازان خبردار شدیم. شد من میروم. انا ایره بلندی تقدیر میگم. ای با چه خطه به دست بگی. چه کدی؟ جمع که پولو را. تشکر برای بازی. ما اکنون میخیزیم. همین خیلی میخیزیم. سامی بیشی جوته 5-6 میلیون دیگه کار کنیم برمیریم. سعید احمد بکش.
بچه همه سمها رو گذاشتی؟ جگر آرام من میدونم این نوبت هم رو میبریم تزو کرال دارم اینه دست ما بسیار زور آمده است. ایوا ایوا شوخی ها شوخی ایوا ایوا ما مردیم نه مردیم زنده ایم سراسیما نشو حضرتو اینه کالیتوی بینتلی ایستا برادر تو کیستی کجا میروی؟ نزد رحیمی سوارچیک میروم. کجا؟ بلا زند برادر چی شد؟ بخدا ما ماشین نمیتونم التماس برادر پول مولا همه جا بگیره اوش داشته ماشین نگیره که کانال ما را بخدا نمیتونم ماشین ما تنها یک ماشین داره مگر این رو بگیری بعد ما چی خیل بگردیم اکی مو جنجالا بخدا خودت دفتا ماشین داری نکنم یا ماشین ما را بگیری التماس بسیار گم نزنید کلید را دهید کلید را گذار با بالای پیست کلید را گذاشتی ما را نکشید سمی بلا بزند سمی نمون ماشین که کانال بکشد کانال پرسم هم میگم سمی مون ماشین شمکت باز قمار بازی ها؟ خدا بی شما هم که مردکای داشتگی یا ماشین همو بکشی اینجا چیکار میکنید ها؟ تو کی هستی باز؟ با من گفتن که اینجا بازی کلان است خواستم بختم رو بسنجم کمیسر مراد برای نجات دادن ما آمده است نجات داد میتیا این بچه اوچه یا نجات داد میتیا راست ترمال میبرن حالا بی دیر مانده برادر امروز بازی تمام شد تا من تمام نگویم هیچ چیز تمام نمیشود بجو شو مرکز در مکان حادثه هستم آماده اینها را برید فهمیدم سردارم علاقه تمام کانی بجویت گذار سمی؟ تورت فایده مون کرد کمیسرم شوکت و سمی خاک پایتان شود اولا برای ما رو نجات دادن از شما منت داریم کمیسرم بعدن با بیعقلی نکنی ما و سمیرم بر زندانی کنی درست شوکت باز قمار بازی کردی ها؟ باز قمار بازی کردی این چندون بار است؟ این چندون بار است ها؟ چه خیلی چندون بار مراد کمیسر این یکم بار است شوکت با من در باره قمار گپ نزن از راستی که سرم حالا بسیار ویران است خدا جزایت را دهد تو دیگر اصلاح نمیشوی کیرف جون وضعیت بسیار متشنج است به خدا یاردم نکنی میکشم وای شوکت تو مگر با من فایده میاری که با میزی قمار میشی به خدا همه مراتب آخرین بار آخرین بس کن شوکت از برای خدا بس کن برای نجات تو من چیکار کردم همچون ایمان اومده آدمان را خانه کردم موشزن شده بعد این برآمده موش خوردم من دیگر چیکار کنم اما تو هیچ با عقل نمیشه برادرم باز به خاطرم اومد پلهایتان را برگردانده گیرید یعنی ما رو حاضر به امنیت نمیبرید کمیسر خاموش باش پلهایی که از کنعان دیوانه گرفتید باز پس گردانید بخشش کمیسر ولی شما از کجا میدونید که این پلهای کنعان دیوانه است دیگر از کی میگرفتید ها البته از کنعان دیوانه راست میگی به خدا ما دیگه کی میگیریم اخی با شما پولا رو جمع کنیم سمی یاردم کو جمعش کنیم بگی 100 میلیون جمعش کنیم شد ایستید پلهای خودتون را گیرید
زیادش حرام است.